یکی از آرامگاه‌ها توی فیلادلفیا خیلی معروفه. دلیل شهرتش وجود یک سنگ قبریه که روش نوشته شده پسر ناشناخته آمریکا. این اسم یادآور کودکیه که زیر این آرامگاه خوابیده. پسری که جسد 65 سال پیش با آثار شکنجه در یک جعبه پیدا شد. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و در این چنل پرونده های جنایی رو با هم بررسی میکنیم. اگر بار اول دارین این ویدیو رو از من میبینید و فن ترو کرایم هم هستید، دعوتتون میکنم که سابسکرایب کنید و اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک فراموش نشه. قبل از شروع پرونده چند تا نکته رو بهتون بگم. نکته اول، محتوای چنلم رو به این دسته از افراد پیشنهاد نمیدم. افرادی که زیر 16 سال هستن، افرادی که بیماری قلبی دارن یا روحیه حساسی دارن. نکته بعدی، کل پرونده امروز در رابطه با یک کودکه. اگر چنین محتوایی میتونه شما رو ناراحت کنه، دعوتتون میکنم که به ویدیوهای قبلی من سر بزنید. مورد سوم، هر چیزی که راجع به این کیس میخوام بهتون بگم قبلا توی اینترنت پخش شده، موجوده و شما با مسئولیت و میل خودتون دارین ویدیوی من رو تماشا میکنید. اما نکته آخر که مهمترین نکته است، این پرونده از این پرونده هاییه که نکته توش زیاد داره. با دقت باید بهش گوش کنید. میدونم که همیشه با دقت خیلی زیادی پرونده های منو گوش میکنید. از مدل کامنت گذاشتناتون اینو میفهمم، اما امروز دقت بیشتری به خرج بدین، چون در انتهای کیس خیلی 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 دوست دارم نظراتتون رو بشنوم، ببینم شما با کدوم ور موافقید یا چه نظری دارید. بریم سراغ پرونده. بریم به 23 فوریه سال 1957. غروب بود. یک دانشجوی جوانی داشت میرفت که به یه مراسمی برسه. کنار خیابون یه باکسی میبینه. در این باکس تقریباً بسته بود، میشه گفت نیمه باز بود و چششو میندازه داخل باکس رو نگاه میکنه، نظرشو جلب میکنه. میبینه که انگار یه سر داخل این جعبه هست. پیش خودش فکر میکنه خب سر یه عروسکه، یه عروسک انداختن توی باکس و به راهش ادامه میده. اینجا 2 تا روایت وجود داره. توی روایت اول میگن این جوون، اسمشو ذکر نکردن توی منابع، برای همین من مجبورم بهش بگم دانشجو و جوون و ایکس و ایگرگ و اینا. میره خونه و چند ساعت بعدش در رابطه با یک کودک گم شده میشنوه. یک دختری گم شده بود، اخبارش رو میشنوه و بلافاصله اون سری که توی جعبه دیده میاد جلوی چشش. میگه نکنه این همون بچه‌ه بود و پلیس رو خبر میکنه. بهش میگه که اینجوری من توی یه باکس یه چیزی دیدم، شاید همون کودکه باشه، من فکر کردم این عروسکه. روایت دوم اما متفاوته. توی روایت دوم ذکر شده که این دانشجو در باکس رو کامل باز میکنه و میبینه که یک جسد یک کودک داخل اون باکس، اما به شدت وحشت میکنه. انقدر میترسه که اصلا نمیره اون مراسمی هم که میخواست بره داخلش شرکت کنه. درجا برمیگرده خونه. فرداش میره کلیسا، داشته با این پدر روحانی ها صحبت میکرده، عذاب وجدان گرفته بوده که همچین صحنه‌ای رو دیده و کاری هم دستش بر نیومده. خب وحشتناکه دیگه شما جسد یک کودک رو توی یه باکسی و تو کنار خیابون ببینید. با این پدر روحانی صحبت میکنه و میگه اینجوری دیروز من تو خیابون یه همچین صحنه‌ای دیدم، خیلی حالم بده. و اونجا پدر روحانی بهش میگه که برو به پلیس خبر بده، اینو حتما باید گزارش بدی. به هر حال هر کدوم از این 2 تا روایت که بدونیم درسته خیلی فرق نمیکنه تو اصل ماجرا. مهم اینه که فرداش یعنی 24 فوریه پلیس میره به محل و اون باکس رو پیدا میکنه. باکس همون جوری سر جاش بود، تکونی نخورده بود. تقریبا میشه گفت
اطرافش زمینای خالی بودن، یعنی شما باید یه مقدار بیشتر راه میرفتین تا حالا به ساختمونا و مناطق محل زندگی میرسیدین. میرن سراغ جعبه. وقتی که کامل دراشو باز میکنن متوجه میشن یک پسر بچه کاملا برهنه که بدنش کامل سفید شده بود و دوره پتوی از این پتو سرخپوستی جنس خیلی ارزونا پیچیده شده بود دورش، توی جعبه هست. چند متر اون طرفتر از جعبه یه کلاه مردونه رو پیدا میکنن. مشخص بود این کلاه هندمیده، دست سازه. یه سری نگینهای آبی و فیروزه‌ای روش داشت، یه بند چرمی داشت، سگک داشت. جز همون باکس، پتویی که داخل جعبه بود و خود پسر که داخل باکس بود و کلاهی که چند متر اون طرفتر افتاده بود، هیچ چیز دیگه‌ای نبود که بتونه ذره‌ای مربوط باشه به این جعبه، به جسد این کودک. جسد رو میبرن برای کالبد شکافی. یه دکتر خیلی ارشد، یک دکتر خیلی ماهری رو میذارن روی این پرونده برای کالبد شکافی به نام جوزف اسپلمن. این پزشک میگه سن تقریبی بچه حدود 4 تا 6 ساله. فکر میکنیم که یه همچین سنی داره. چشماش آبی بود، موهاش بلوند بود و به شدت کوتاه شده بود. اما این کوتاهی موهاش عجیب بود. مثلا یه قسمتایی از سرش موهاش خیلی بیشتر کوتاه شده بود، یه قسمتایی یه کوچولو بلندتر بود، یه قسمتایی از سرش انگار کامل تراشیده شده بود. وضعیت مرتبی نداشت اصلا موهاش. همچنین بچه خیلی لاغر بود. مشخص بود که سوء تغذیه داشت. وزنش برای سنش واقعا کم بود. دنده‌هاش از زیر پوستش کاملا مشخص میشد. لباش خونالود بود و به شدت خشک شده بود و ترک خورده بود. معلوم بود آخرین باری که غذا خورده بر اساس آزمایشاشون 2 تا 3 ساعت قبل از مرگش بوده. دکتر جوزف اسپلمن علت مرگ رو ضرب و شتم وحشیانه عنوان کرد. گفتش که بدن و صورت پسر پر از کبودی‌های تازه است، کبودی‌هایی که مشخصه داره خوب میشه، یا شکلش به خاطر اینکه این بچه دیگه مرده تغییر کرده. روی چونش هم یه سری زخم بود، مثل المانند بودش این زخما. سمت چپ قفسه سینه‌اش زخم بود. کلا روی بدنش زخمای جدید و قدیمی که حالا داشتن خوب می شدن زیاد پیدا میشه. رو آرنج چپش، رو کشاله رونش. اما یه چیزی راجع به زخمی که روی کشاله رونش بود بهتون بگم. این زخم یه ذره عجیب تر بود. اولا که عمیق تر بود، بعدم زخمی بودش که مثلا انگار با خراشیدگی و اینا به وجود نیومده. انگار که طی یک جراحی این زخم به وجود اومده روی پای این بچه. یه همچین حالتی بود و خیلی هم بدجور بخیه زده بودن. خیلی نامرتب بریده شده بود. مشخص بود که یه پزشک این زخم رو حالا به وجود نیاورده یا طی جراحی حرفه‌ای توسط یک پزشک این زخم انجام گرفته باشه، مگر اینکه پزشکش خیلی ناشی باشه. پسر ختنه شده بود، اما هیچ علامت واکسنی روی بدنش وجود نداشت و این نشون میداد که مدرسه دولتی نرفته، یعنی اصلا کلا مدرسه تا به حال ثبت نام نکرده. این کبودی‌های زیاد و آثار شدید زخم میتونست نشون دهنده این باشه که این کودک تا سرحد مرگ کتک خورده و جونش رو به خاطر این کتک‌ها از دست داده. همینطور روی سرش هم یه سری جای ضربه دیده میشد، زخم‌های شدید دیده میشد که میتونست دلیل بر این باشه که اصلا به سرش یه ضربه‌ای خورده و مرده. اولین افسری که رسیده بود به این صحنه که ببینین قضیه این باکس چیه، بعدها میگه هیچ وقت این صحنه رو توی زندگیم فراموش نکردم. یکی از بدترین صحنه هایی بود که تا به حال باهاش تو کل عمرم سابقه کاریم روبرو شده بودم. از اون صحنه هایی بود که شما هر چقدرم صحنه های بد ببینی، این یکی اما تو خاطرت واسه همیشه میمونه. اما حالا این پسر کی بود؟ هیچکی نمیدونست. هیچ مشخصاتی راجبش نبود. بهتون گفتم تنها چیزی که تو صحنه جرم پیدا کرده بودن یه باکس بود و یه جسد بود و یه کلاه دستاز و یه پتو. چطور میشه از اینا فهمید که این کودک متعلق به چه خانواده‌ای، نام و نشونش چیه؟ یه رقابت خیلی سفت و سختی به وجود میاد بین نیروی پلیس، بین رسانه ها، بین کاراگاه ها، حتی کاراگاه های خصوصی یا
پزشکا و پلیس هایی که بازنشسته شده بودن حالا همه دوست داشتن بیان و هر چه زودتر جسد این کودک رو شناسایی کنن تا یه اسمی در کنن، یا اگر که توی رسانه دارن کار میکنن اون روزنامه، اون مجله، هر چیزیشون به یه فروشی برسه. خیلی بین مردم واقعا رقابت رو میشد دید اون زمان. یه مقدار میخوام از گزارش‌های دکتر جوزف اسپلمن بیشتر بهتون بگم. چیزهای دیگه‌ای هم داخل گزارشش بود. مثلا اینکه متوجه شد کف دست و پای این کودک چروک بوده. این نشون دهنده اینه که این بچه یا قبل از اینکه بمیره حالا مثلا حموم کرده یا با آب در تماس بوده، یا اینکه تلاش کردن بندازنش توی آب، توی برکه‌ای جایی. همینطور وقتی که یه نوری رو در معرض چشش قرار دادن، یه نور مخصوصی که میتونست اون زمان نشون بده بینایی طرف خوب، ضعیف، قوی، مثلا مشکل چشم داره یا نه، میفهمن که یکی از چشماش یه مقدار مشکل داره و مشکل بینایی یعنی پیدا میکنن توی چشش. رنگ این چشمش با اون یکی متفاوت بود. دکتر جوزف علت مرگ این بچه رو اون زمان ضربه شدیدی که به سرش وارد شده اعلام کرد. یک زخمی رو سرش بود که زخم بزرگی هم بود، نشون دهنده این بود که یک جسم سختی به سر این بچه اصابت کرده، اما نمیتونستن بفهمن چه شیئی، چه جسمی بوده. یا توسط یه جسم سخت فشار بیش از حدی به سر این بچه وارد شده. مثلا انگار حالا نمیدونم چکشی، یه چیز سفتی و فشار دادن، انقدر فشار دادن رو سر این بچه که همچین زخمی به وجود اومده. حتی این نظریه هم وجود داشت ممکنه زمانی که میخواستن موهای این بچه رو کوتاه کنن این زخم به وجود اومده باشه. بهتون گفتم موهاش خیلی نامرتب بود، یه هرکات خیلی نامرتبی داشت و میتونست زمانی که حالا دارن قیچی میکنن، حالا با هر چیزی موهاشو سعی میکنن کوتاه کنن، این زخم به وجود اومده باشه. به هر حال کاراگاه‌ها پارچه اینا میندازن روی این بچه، سعی میکنن از صورتش عکس بگیرن به امید اینکه همین عکس، همین چهره‌ای هم که حالا مرده این بچه و چشاش بسته است، از طریق همین چهره شاید بشه شناساییش کرد. حالا باید میرفتن سراغ این که ببینن هویت این کودک چیه. اول از همه میرن سراغ جعبه‌ای که این بچه داخلش پیدا شده بود. تمام کارخونه ها، مغازه ها، هر جایی که این باکس میتونست داخلشون به فروش برسه رو پیدا میکنن. اما خیلی کار بیفایده‌ای بود به چند دلیل. اول از همه این که این باکس یه باکس خاصی نبود، یه باکس خیلی معمولی بود، مثل همین کارتونایی که ما میبینیم در دسترسمون هست. خب یه جنسیه که همه جا ممکنه موجود باشه. بعدم این که به خاطر تعداد زیاد موجودی که این باکس هستش داره، باید میرفتن هزاران هزار کارخونه، کارگاه، مغازه، استور، حتی خونه ها اینا رو سر میزدن. بعد حالا مثلا سر میزدین، بازم نمیتونستین 100% ثابت کنین. شما اصلا تو خیلی جاها پیدا میکردین که نمونه این باکس وجود داره، به کی فروخته شده، یا این باکس چجوری میتونه پلیس ها رو ربط بده به شناسایی هویت این کودک. پس یه چیزی مثل گشتن سوزن تو انبار کاه بود. خیلی کار بیفایده‌ای بود. ول میکنن باکس رو، میبینن از باکس چیزی دستگیرشون نمیشه. حتی من اینو بهتون بگم، بعدها که تکنولوژی DNA اومد، سعی کردن که بتونن باز یه بررسی روی این باکس انجام بدن، اما هیچ DNA پیدا نکردن. یعنی این باکس عملا خیلی بیفایده بود. میرن سراغ پتوه، میگن خب باز پتو یه ذره یه چیز یونیک تریه، شاید از طریق این پتو بتونیم مشخصاتی پیدا کنیم. گفتم بهتون پتو از این جنسای، به اصطلاح بهش میگم پتو سرخ پوستی. من نمونهشو اینجا براتون میذارم، حالا دقیقاً این نبودن، یه نمونه است که متوجه بتونید تصویر سازی کنید. خیلی جنس اصلا مرغوبی نداشت، این جنسای خیلی چیپ بود و همینطور یه پتو نبود، انگار پاره شده بود با یه پتوی دیگه، با یه پارچه دیگه اینو با هم دوخته بودن. به هر حال میرن سراغ این پتو که ببینن کجا میتونن کارخونه ایناشو پیدا کنن. میفهمن که ای بابا این پتو هم مثل همون باکس است، خیلی جاها تولید میشه
همه جا هست، در دسترس همه قرار داره و دنبال این پتو گشتن هم یه چیز خیلی بیخودیه، کار خیلی بیهوده‌ایه، باز نمیتونه اونا رو به سرنخ مهمی برسونه. پس پتو رو هم میبوسن میذارن کنار. حالا کلاه فقط مونده بود این وسط. یه مقدار که بیشتر روی کلاه تحقیق میکنن، همونجوری که بهتون گفتم متوجه میشن این کلاه هندمیده. بعد از کلی سرچ کردن اون شخصی که این کلاه‌های هندمید رو درست میکنه رو پیدا میکنن. یک خانومی بود، مغازه داشت، لباس درست میکرد، طراحی میکرد، کلاه طراحی میکرد و کارش هم اتفاقا قشنگ بود. کلاه رو بهش نشون میدن و میگه بله این کلاه رو من ساختم، به هر حال کار دستی و هنر خودش بود، میتونست تشخیص بده. اما یه سری مشکل این وسط بود راجع به کلاه. این خانم میگه من توی 1 سال اخیر به حدوداً 12 نفر این کلاه رو فروختم. خب ببینید اون زمان همینطوری نبود که الان، حالا باز ایران رو من در جریان نیستم، اما اینجا شما هر جا میخواید برید خرید کنید، به خصوص توی خریدهای آنلاین یا مثلا خریدهایی که شما میرید داخل استور ولی کشیر نداره و خودتون باید بیلتون رو حساب کنید، تمام مشخصاتتون رو باید بدید، شماره تماستون، نمیدونم اسمتون، هرچی. خب اون زمان همچین چیزایی نبود دیگه، طرف سرشو مینداخت پایین میرفت توی یه مغازه‌ای، نه ممبرشیپ داشت که حالا اون ممبرشیپش مثلا روی ایمیل و نمیدونم شماره تلفنش و اینا بیاد، هیچی. خیلی وقت دیگه مثلا اون فروشنده میخواستش که خیلی حرفه‌ای عمل کنه، یه دفتر دستکی داشته اونجا، حالا مثلا 4 تا اسم شاید مینوشت، شاید، که این خانم اون رو هم نداشت. پس نمیشه تو ذهنش بیاد توی 1 سال اخیر به 12 نفر این کلاه فروخته، اسماشون چی بوده. خیلی از مشتریا اومده بودن این کلاهو خریده بودن، سفارش داده بودن خریده بودن و این خانم مثلا اسمشون هم نمیدونست. اما کاراگاه‌ها ناامید نمیشن، عکس پسر رو بهش نشون میدن، میگن ببین تو به این نگاه کن، تو همین چند وقت اخیر، تو همین چند ماه اخیر مشتری داشتی که مثلا بشه ریلیتد باشه با این کودک، فامیلی، پدری کسی باشه، مثلا برادری، عمویی، چیزی. دلیلش هم که من جنسیت آقا رو میگم چون کلاه مردونه بود. این خانومی مقدار به عکس نگاه میکنه و میگه که آره اتفاقا یادمه که چند ماه پیش یه آقای اومد تو مغازه این کلاه هم من خرید، خیلی هم شبیه این بچه بود، هم موهای بلوند داشت، پوستش خیلی روشن بود و من فکر میکنم میتونست پدر این بچه باشه، اما اصلا اسمشو نمیدونم، اصلا نمیدونم کجا زندگی میکنه این آدم. خب موضوع کلاه هم میره کنار، به خاطر اینکه حالا سوای این دلایلی که تا اینجا بهتون گفتم، اصلا از کجا معلوم که این خانم فروشنده درست یادش بود؟ شاید واقعا یکی اومده تو مغازش و شبیه این کودک هم هست، ولی ما هزار مرد موبلوند با پوست سفید داریم که میتونه توی شهر باشه. خب پس نمیشه گفت 100% همون آدم بوده. مورد بعدی این که درست کلاه مردونه بوده، اما شاید یک خانومی رفته و اون کلاه رو خریده به عنوان هدیه، مثلا به همسرش هدیه بده، به برادرش، به معشوقش هدیه بده. حتما نباید چون کلاه مردونه است یه آقا وارد مغازه شده باشه و خریده باشه. و مورد آخر، اصلا ممکنه این کلاه رو یکی دزدیده باشه، یعنی یکی رفته مغازه این کلاه خریده، حالا یه جا گذاشتهش یا یکی دزدیده ازش و حالا شخصی که کلاهو پیش جعبه گذاشته دزد بوده، این کلاه هم دزدی بوده، از کجا باز می‌خوایم پیداش کنیم؟ به خاطر تمام این دلایل از طریق کلاه هم به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن. پلیس فیلادلفیا میاد بیش از 10,000 تا آگهی با همون عکسی که از بچه گرفته بودن به اداره‌های پلیس در سراسر مناطق میده، اما نتیجه ای نداشت. میاد 200,000 تا بروشور دیگه چاپ میکنه همراه با قبض‌های بنزین و کلاً بیل‌های دیگه‌ای که ماهیانه برای مردم فرستاده میشد، اینها رو هم میفرسته دم خونه‌شون. حتی خیلی از اینا رو توی مغازه‌های مختلف پخش میکنن، توی داروخانه ها پخش میکنن، اما باز هم هیچ کس نمیاد بگه آره من این بچه رو میشناسم یا کوچکترین اطلاعاتی، آپدیتی بده در رابطه با این کیس. باز میاد حدود 300,000 تا آگهی دیگه چاپ میکنه در رابطه با یک مقاله‌ای که این مقاله رو خود FBI نوشته بود، خیلی هم مورد استقبال مردم قرار میگیره. مقاله راجع به همین کودک بود، خیلی مردم خوششون میاد به امید پیدا کردن هویت این بچه، اما باز هم
هیچ گزارشی به پلیس داده نمیشه. ناامیدی کامل. صحنه جنایت توسط 270 کاراگاه مختلف بررسی میشه، بازسازی میشه و مدام نظریه های مختلف رو میارن وسط. 270 تا کاراگاه رو میارن روی این کیس، اما به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن. تنها چیزی که میتونن راجع به این کیس پیدا کنن، اونم که بازی نظریه هست، اینه که هوا سرد بوده و به خاطر سرمایه هوا جسد این بچه رو به تجزیه نرفته و سالم مونده. ممکنه این قتل بین چند روز تا چند هفته پیش اصلا اتفاق افتاده باشه، به خاطر سرمایه هوا تجزیه نشده. همین. چیزی که خیلی ناراحت کننده بود اینجا این بود که یه نفر یه جایی توی همین شهر میدونست این پسر کیه، میدونست این کودک چه هویتی داره و چه اتفاقی براش افتاده، چه بلایی سرش اومده، اما صحبت نمی کرد. 5 ماه میگذره، پلیس هیچ آپدیتی نمیشه، هیچ خبری در رابطه با این کیس به دستش نمیرسه. دیگه به هر حال تصمیم میگیرن که جسد کودک رو نمیشه بیشتر از این نگه دارن و باید دفنش کنن. توسط مردم یک پولی جمع میشه از خیریه ها، یه سنگ قبری برای این بچه درست میکنن و توی یکی از آرامگاه‌های فیلادلفیا خاک میکنن این کودک رو. روی سنگ قبرش مینویسن پدر آسمانی این پسر ناشناس رو برکت بده. مثل خیلی از پرونده های حل نشده، این کیس بچه هم نظریه های مختلفی براش داده شده بود که حالا من میخوام این نظریه ها رو با هم بررسی کنیم، اما با دقت گوش کنید، چون قرار نیست ما تا آخر پرونده همینجور unknown بمونیم و هیچی راجع به هیچ چیزی ندونیم. این نظریه ها رو کامل با دقت گوش کنید، ببینیم که چی به چیه، شما خودتون با کدوماش بیشتر موافقید، کدوماش اصلا رد شده، کدوماش هنوز هست. نظریه یا تئوری اول راجع به یه خونه‌ای بود که چند مایلی همین باکس وجود داشت. این خونه متعلق به یک آقایی بود به نام آرتور. وقتی که بازرسا این خونه رو بررسی کردن، متوجه شدن که آرتور و همسرش باید 8 تا بچه داشته باشن، اما یه دونه از بچه‌هاشون کم بود، یعنی 7 تا کودک داخل خونه‌شون بود. پلیس یک روانشناسی استخدام میکنه برای کمک به این پرونده و روانشناس هم میاد شروع میکنه هیستوری این خانواده رو مورد بررسی قرار دادن. با آرتور میگن تو چرا یه دونه از بچه‌هات کمه طبق شمارشی که ما داریم میکنیم؟ اون میگه نه خیلی هم درسته. بهش میگن اگر که راست میگی و به این کیس ارتباطی نداری بیا تست دروغ سنج بده، اما آرتور قبول نمیکنه. به هر حال در نهایت آرتور و خانواده‌اش رو به عنوان مظنون رد میکنن، نگه نمیدارن توی این پرونده. اما خیلی از مردم باورشون بر این بود و حالا یا حتی هست که آرتور و همسرش با مرگ این پسر کوچیک یه ارتباطی دارن. در واقع مردم خیلیاشون معتقد بودن آرتور یک دختری داره و این دختر رفته خارج از ازدواج با یک کسی سکس کرده و این بچه رو به دنیا آورده. خب ببینید اون زمان این موضوع خیلی تابو بود. البته متاسفانه هنوزم هست توی خیلی از کشورهای آسیایی یا حتی کشور خودمون ایران، توی شهرهای کوچکتر حتی، اما اون زمان خیلی این موضوع تابو بود. حتی در آمریکا، در کشورهای اروپایی، این که طرف ازدواج نکرده اما با یک کسی سکس کرده خارج از اون اگریمنت ازدواج و بچه دار شده، وای دیگه این گناه کبیره بود و مردم فکر میکردن این دخترم چیکاری کرده، یک کودکی رو به دنیا آورده، حالا ذره بزرگش کردن نتونستن پسش بر بیان و به هر دلیلی تلاش کردن کودک رو به قتل برسونن و از شرش خلاص شن. یکی از بازرس‌های پزشکی که گذاشته بودن روی این کیس همیشه اعتقادش بر این بود که من به این خانواده مشکوکم و کار این خانواده است، این کودک مال این خانواده است، قتل هم کار این خانواده است. چرا؟ توی اون روزایی که رفته بودن تا صحبت کنن با اون خانواده متوجه میشن که یک عالمه پتو، حالا یه عالمه که مثلا 5-6 تا پتو، خب جمعیتشون زیاد بود دیگه، بالاخره 8-9 نفر بودن، یه عالمه پتو روی بند رخت پهن شده. چه پتوهایی بود؟ از همین پتو سرخپوستی خیلی ارزونا.
همینا رو دیده بود و معتقد بود من مطمئنم کار همین خانواده است. حالا بریم سراغ نظریه دوم که برای من نظریه دوم نظریه جالب تری بود. سال 2000 یه خانومی میره اداره پلیس و یه صحبت‌هایی با پلیس میکنه، یه اعترافاتی میکنه. این خانوم اسمش مارتا بود. مارتا میگه، البته توی منابع اسمشو خیلی جاها ام زده بودن، من انقدر گشتم اسمشو کامل پیدا کردم. میره به پلیس میگه من مادر و پدرم دوتاشون پدوفیل بودن و این پدوفیل بودنشونم واقعا چیزی بود که خیلی مشهود بود و نمیتونستن جلوشو بگیرن. به خاطر این خصوصیات، حالا به خاطر این رفتاری که داشتن، همیشه من رو کتک میزدن، من رو شکنجه میکردن و دوست نداشتن که آزار جسمی یا جنسی به منی که کودکشونم برسونن، اما نمیتونستن جلوی خواسته ها و میل خودشون رو هم بگیرن. میرن از یک خانواده‌ای یک فرزندی رو میخرن، کودک رو میخرن، اون خانواده پول میدن میخرن. من خیلی دوست ندارم این کلمه رو استفاده کنم که خرید آدمیزاد، خرید حیوانات، ولی خب اسمش همینه، نمیدونم باید چه کلمه یا جمله جایگزینش کنم. دلیل اینم که مادر و پدر من رفته بودن این کودک رو خریداری کرده بودن این بود که خب تجاوزها، آزار و اذیت جسمی و جنسیشون رو روی این بچه پیاده کنن، انگار مثلا اسباب بازی یا حالا هرچی. مارتا در ادامه میگه اسم این پسر جاناتان بود و یک مقدار از نظر ذهنی مشکل داشت، نمیتونست صحبت کنه، یه مقدار بیناییش مشکل داشت و حتی مشکل شنوایی هم داشت. میگه فوریه سال 1957 مادرم داشت به این بچه غذا میداد. شام ما لوبیا پخته داشتیم، داشت لوبیا پخته میداد به این بچه و نمیخورد، بازی میکرد، دوست نداشت غذا رو بخوره. به شدت کتکش میزنه، کتک‌های خیلی شدیدی، جوری که اصلا بدن این بچه به خون میافته. بعد در اثر این کتک‌های شدید بچه خیلی گریه میکرد، خیلی هم خودشو کرکسیف و پپلی کرده بود. میبردش که حمومش کنه. توی حموم اونجا هم هی بیقراری میکرد، باز یه عالمه هم توی حموم کتکش میزنه و در اثر این کتک‌های زیاد بچه یه مقدار از غذایی که خورده بود و بالا میاره. بعد از بالا آوردن مادرم خیلی عصبانی میشه و انقدر این بچه رو میزنه، یه چیز سختی، یه جسمی برمیداره میکوبه تو سرش و این بچه در جا میمیره. حالا چرا این نظریه برای من جالبه؟ بهتون گفتم توی معده این کودک لوبیا پیدا شده بود دیگه. این خبری نبود که پلیس اومده باشه و همه جا پخشش کرده باشه. ببینید یه سری خبرها توی تمام کیس ها وجود داره، مخصوصاً کیس هایی که کولد کیس میشن، آنسالفد هستن. این اخبار رو پلیس هیچ وقت به هیچ روزنامه نگاری، به هیچ جایی، تویش منبعی پخش نمیکنه. به خاطر اینکه این کیس هنوز حل نشده است، اگر کسی داره دیتیلی بهشون میده بتونن یه مچ بکنن، ببینن خب چقدر این آدم داره راست میگه. بحث این لوبیا پخته و اینا همین بود. اصلا پلیس به هیچکی نگفته بودش که این بچه حالا وعده غذاییش فلان ساعت بوده و مثلا لوبیا توی محتویات معده‌اش پیدا شده. مورد بعدی حموم کردن این بچه بود. یادتونه گفتم اون دکتر جوزف متوجه شده بود که کف انگشتا و کلا کف دست و پای این بچه حالت چروک که دیدیم ما میریم همون میایم چروک میشه یا میریم اونجوری بود. خب این خبر رو هم جایی پخش نکرده بودن. الان که من دارم برای شما تعریف میکنم خب پخش شده، منظورم اون زمان تا سال 2000 بود. هیچ جا نگفته بودن که این کودک ممکنه قبل از مرگش با آب در تماس بوده باشه. پس مارتا اینا رو از کجا میدونست؟ 6 ماه از اعترافات مارتا میگذره و بعد از 6 ماه پلیس این اعترافات رو رد میکنه، نمیتونه ربط بده به این کیس. میگه که مارتا یک خانومیه که مشکلات روانی داره، مشکلات اعصاب و روان داره و نمیشه خیلی روی حرف چنین شخصی حساب باز کرد. پس این نظریه هم رد شد.
نظریه سوم هم میتونه مرتبط باشه با نظریه قبلی. ببینید درسته که این کودک یک پسر بود، جنسیتش از بعد به تولد پسر بوده، اما خیلی از محققا معتقد بودن این کودک پیش هر کسی که زندگی میکرد اون شخص یا اشخاص خیلی تمایل داشتن که این کودک رو مثل استایل دخترونه درست کنن. اول از همه به خاطر اون هیرکات هایی بود که زیاد توی سرش به وجود اومده بود. مثلا انگار هی در تلاش بودن که موهای این بچه رو یه مدلی بزنن که دخترونه شه و حالا نتونسته بودن. بعدم این که ابروهای این بچه نازک بود، بیش از حد نازک بود و معلوم بود یکی هی ابروهاشو داره برمی‌داره، ابروهاشو تمیز کرده. همینطور بعد از یه سری تحقیق این نظریه میاد وسط در ادامه همین مورد سوم که اون زخمی که روی کشاله رون بچه افتاده بود، این احتمالاً برای این به وجود اومده که یک یا چند نفر تلاش داشتن بتونن یه ذره جنسیت این کودک رو تغییر بدن و نتونستن. دیدن که خب این کار ما نیست، ما اینجوری نمیدونم مثلا چی کار می‌خواستن بکنن، ما نمیتونیم این کار رو انجام بدیم و اگر عمل رو ادامه بدیم ممکنه که کودک جونش رو از دست بده. بیخیالش شدن. و اما آخرین نظریه مربوط به یک خانواده‌ای بود. این زن و شوهر هر دوشون کارگر بودن، وضعیت مالی خیلی بدی داشتن، 10 تا فرزند داشتن که از این 10 تا بچه 6 تا از بچه‌هاشون مرده بودن. سال 61 این زوج رو دستگیر میکنن، خب به جرم اینکه بچه‌هاشون مردن. و اینا چیکار کرده بودن؟ جسد بچه‌هاشون رو برده بودن، هی این ور اون ور انداخته بودن دونه دونه، یکی رو کنار خیابون، یکی رو توی رود. علت مرگ 6 تا از کودک‌هاشون سوء تغذیه بود. به خاطر نرسیدن غذا درست حسابی به این بچه‌ها اینا جونشون رو از دست داده بودن. اما بعد از تحقیقات بیشتر نمیتونن جسد این کودک ناشناس رو هم به این خانواده ربط بدن، به خاطر اینکه خب اینا 10 تا بچه داشتن، 6 تاشون مرده بود، هر 6 تا جسد هم پیدا شده بود متعلق به همین خانواده بود. باز برای جسد این یکی کودک جایی نبود. این پرونده کولد کیس میمونه تا سال 1998، سالی که نبش قبر انجام میدن تا بتونن نمونه دی ان ای استخراج کنن از درون قبر این کودک، ببینن شاید هویت این بچه رو بشه پیدا کرد. حتی روی دندوناش خیلی تحقیق میکنن و تا سال 2001 یه تیم محققی که روی این پرونده بودن در حال تحقیق میگن که ما داریم به این نتایج مطلوبی میرسیم. یه دکتر دیگه به نام فرانک که از دکترهای خیلی خیلی خوب و نامی بود که حالا بازنشسته شده بود، میاد به صورت داوطلبانه روی این پرونده کار کنه. اتفاقا این دکتر یک گروهی داشت، گروهش خارج از فیلادلفیا بود، اما میان که اینجا روی این پرونده کار رو به دستشون بگیرن. چی کار میکردن؟ کارشون اصلا حل کیس هایی بود، تحقیق روی کیس هایی که سرد شدن، کولد کیس شدن، تلاش میکردن با حل این پرونده ها بتونن به پلیس کمک کنن. و یک عالمه آدم های معروف و نامی و متخصص هم توی گروهشون بودن. مثلا خیلیاشون متخصصان پزشکی قانونی بودن، خیلیاشون مامورای سابق FBI یا کاراگاه‌های بازنشسته، دانشمندا، دکترهای مختلف، روانشناسان. این گروه قوی تصمیم میگیره یک مجسمه‌ای درست کنه، یک مجسمه نیمتنه از این بچه شبیه سازی کنه که شباهت زیادی به بچه داشته باشه و همینطور بتونن مجسمه پدر این کودک رو هم بسازن که از طریق حالا مثلا اون مجسمه، من نمیدونم، تو تلویزیون پخش کنن، این ور اون ور پخش کنن، حالا به این نتیجه‌ای برسن. این کارم انجام میدن. این برنامه خیلی مورد استقبال مخاطبین قرار میگیره، اما فقط همین، هیچ سرنخ اضافه‌ای دست پلیس نمیاد. تا اینکه سال 2022 بالاخره هویت این بچه پیدا میشه. این کودک اسمش جوزف آگاستس زارلی بود، متولد 13 جنوری سال 1953. به دلیل احترام به فامیل‌های این کودک که ممکنه در حال حاضر زندگی کنن، تمام جزئیات و اطلاعات ریز این کودک رو در اختیار عموم قرار نمیدن، با توجه به اینکه هنوز
خیلی از چیزا مشخص نشده توی این پرونده. یعنی اصلا اون کپتین پلیس فیلادلفیا میاد توی صحبت میگه ما هنوز نمیدونیم دقیقاً به چه دلیل این کودک به قتل رسیده، چه کسی یا چه چیزی عامل مرگ این بچه بوده. برای همین تا مطمئن نشدیم نمیتونیم بیایم حالا همه چی هم عمومی کنیم. همچنان در حال پیگیری هستیم، همچنان دنبال اطلاعات بیشتر هستیم و حتی میان $20,000 همون سال 2022 $20,000 جایزه میذارن برای اینکه هر کسی که بتونه یه اطلاعات بیشتری در رابطه با این کیس بده که هیچی دستگیرشون نمیشه. محققای فامیلی تری درست میکنن. نمیدونم راجع به این فامیلی تری میدونید یا نه، درخت خانوادگی. قبلا بود، من توی فیلم ها زیاد دیده بودم، اما الان نمیبینم خیلی این موضوع توی مدارس باب باشه. قبلا مثلا به عنوان کار توی خونه، تکلیف توی خونه به کودکان میگفتن این فامیلی تریته و باید بری تریت نه فامیلی تری، باید بری مثلا به پدر و مادر پدرت، پدر و مادر مادرت، نمیدونم پدر بزرگ مادر بزرگت، همینجوری همه رو بنویسی، اینجوری شاخه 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 همه رو اسمشون رو بنویسیم برای ما بیارین. حالا خیلی کار سمی بود توی مدارس، چون که خیلی از کودکان شاید والدینشون از هم جدا شده بودن یا یکی از والدهاشون از دست داده بودن یا حتی اطلاعات خیلی کامل و کافی نداشتن در رابطه با، مثلا من خودم نمیدونم الان اسم نمیدونم مامانم چی بود، یادم نیست. به هر حال الان خیلی این موضوع رو توی مدرسه ها نمیبینم، اما قبلا ها خیلی ترند بود. محققا میان از همین فامیلی تری استفاده میکنن برای اینکه بتونن بالاخره از طریق بابای این و اون و اینجوری به مشخصات و هویت واقعی پدر مادر این کودک برسن. میفهمن که اسم پدر جوزف، حالا دیگه اسم داره ما میتونیم راحت جوزف صداش کنیم، گاس هست و مادرش مری الیزابت. متاسفانه هر دوی این افراد در حال حاضر از دنیا رفتن و زنده نیستن. همچنین پلیس ها و محققان میفهمن که پدر و مادرش حدوداً، پدرش 23 ساله بوده، مادرش 21 ساله، با هم توی یک رابطه‌ای بودن، اما این رابطه رسمی نبود، یعنی با هم ازدواج نکرده بودن. احتمال خیلی زیاد جوزف کودکی بوده که خارج از ازدواج به دنیا اومده و خانواده‌اش در تلاش بودن که خب بهتون قبلتر گفتم این خیلی ننگ بود اون زمان دیگه، یه جوری از شر این کودک خلاص شن. به علاوه اینکه خیلی هم افراد نامی نبودن توی جامعه، وضع مالی خیلی خوبی هم نداشتن و واقعا از پس هزینه های یک کودک بر نمی اومدن. اون دسته از اقوام جوزف که همچنان زنده هستن یه وکیلی داشتن. وکیلشون میاد توی تلویزیون صحبت میکنه، به منابع به بقیه میگه که خانواده جوزف، فامیل جوزف که در حال حاضر زنده هستن، تمام اتهامات رو رد میکنن. خیلی هاشون گفتن که ما اصلا به خاطرمون نمیادش پدرمون، مادرمون، پدر بزرگی، مادر بزرگی، کسی اصلا خاطره ای از جوزف تعریف کرده باشه. ما فکر میکنیم که این یه تشابه اسمیه یا حالا هر چیزی هم که بوده مال همون زمان بوده، ما هیچ اطلاعاتی نداریم و خواهشاً این پرونده رو به ما ربط ندین. حالا اگرم واقعا چیزی میدونستن، خب هر کی باشه بعد از گذر این همه سال نمیاد بگه دیگه. الان بالاخره یه عالمه کسب و کار دارن، بین اطرافیان و دوستان و آشنایشون اسمی در کردن. حالا یه کسی که 60-70 سال پیش غلطی کرده و یک کودکی رو به قتل رسونده، نمیان اینا هم بگن حتی اگر چیزی بدونن. در ادامه تحقیقات دانشمندا و پلیس ها میفهمن که این کودک جوزف هنگام مرگش 4 سال داشت. اون دکتر هم اول درست تخمین زده بود دیگه، گفته بود بین 4 تا 6 سال است. پلیس در انتها میگه این تحقیقات کاملی نیست، ما هنوز به کمک مردم برای پر کردن جاهای خالی راجع به این پسر نیاز داریم. ما هنوز نمیدونیم این کودک به چه دلیل مرده، چه روزهایی رو سپری کرده، چه چیزی باعث مرگش شده، چه کسی عامل مرگش بوده. درسته که ما هویت پسر رو تونستیم پیدا کنیم، اما این فقط یک فصل از بقیه فصل‌های زندگیش بوده. هنوز خیلی درها هست که باز نشده و ما باید کشف کنیم. من خودم با صحبت‌های مارتا خیلی بیشتر موافقم، اگر که بخوام نظر خودم رو بگم.
به نظر من توی تمام این نظریه ها حرفهای مارتا از همه بیشتر میخوند. اول از همه اون موضوع لوبیا و حموم کردن و اینا چیزایی نبودش که پلیس عمومی کرده باشه. مارتا از کجا میدونست؟ پس مارتا توی قضیه بوده که میدونسته. مورد بعدی، وقتی من راجع به مارتا بیشتر تحقیق کردم متوجه شدم خانواده مارتا سوای اینکه حالا پدوفیل بودن، خانواده بسیار مشهور و پولداری بودن. یعنی شهرتشون از همون پولشون می اومد. خیلی وضعیت مالی خوبی داشتن. ببینید الان هم با اینکه ما تو سال 2024 هستیم، شما پول داشته باشی میتونی خیلی از کثافتکاریاتو پنهان کنی. حالا درسته تکنولوژی اومده، همه چیز تو اینترنت پخش میشه، سخت‌تره، اما هنوزم که هنوز شما با پول میتونی خیلی از گنده‌کاری‌ها رو پنهان کنی. اون زمان که دیگه کاری نداشت، خیلی دیده میشد خانواده‌هایی که پول دارن، رفتار عجیب و غریب دارن، جنایت‌های وحشتناک انجام میدن و با پول دهن در و همسایه و اطرافیان رو میبندن. حتی ممکن بود پلیس یا پلیس هایی به این پرونده نزدیک شده باشن، به خانواده مارتا، و اونا خیلی راحت یه پولی دادن دهن پلیس ها رو بستن. خیلی این چیز عادی بود اون زمان. خانواده های مرفه با موقعیت های اجتماعی بالا در اون زمان خیلی راحت همه کاری میکردن، با پول هم میتونستن هر چیزی رو بخرن و از زیر بار مسئولیت اتفاقها فرار کنن، شونه خالی کنن. مارتا هم گفته بود پدر مادر من این کودک رو، جوزف رو، از یکی خریدن. توی تحقیقات پلیس هم پلیس متوجه شده بود که احتمال زیاد پدر و مادرش بچه رو رد کردن بره، پس به یکی فروختن، چون وضع مالی اونا هم خوب نبود دیگه. به علاوه اینکه تنها دلیلی که پلیس حرفای مارتا رو باور نکرد اینه که مارتا مشکل اعصاب و روان داره، یه سری مثلا قرص‌های اعصاب میخوره و ما نمیتونیم خیلی رو حرف این آدم حساب باز کنیم. خب این که نشد دلیل. بله شاید این آدم به خاطر یه حالا زندگی سختی که داشته در حال مصرف خیلی از قرص‌های اعصاب و روان هم هست، اما دلیل نمیشه که تمام حرفاش اشتباه باشه، دروغ باشه. به هر حال خود من توی تمام این نظریه ها روی داستانی که مارتا تعریف کرده بیشتر میتونم تکیه کنم، اما خیلی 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 دوست دارم سریع ویدیو تموم شه بیایم تو بخش کامنت و من ببینم نظر شماها چیه. شماها راجع به داستان جوزف چی فکر میکنید؟ فکر میکنید کدوم از این نظریه ها بیشتر نزدیکه به سرگذشت جوزف؟ حتما برای من بنویسید، مشتاقانه میخوام بیام کامنتاتون رو بخونم. این بود کل پرونده امروز، داستان زندگی جوزف 4 ساله که به مدت 65 سال هویتش unknown بود، نامعلوم بود و بالاخره سال 2022 میتونن که اسم این کودک رو و یه داستان خیلی کوچیکی از خانواده‌اش پیدا کنن. هر چیزی که راجع به این پرونده موجود بود من تحقیق کردم، براتون تعریف کردم، در اختیارتون گذاشتم. اگر که پرونده رو دوست داشتید، نحوه بیان من رو دوست داشتید و لذت بردید، حتما لایک کنید اگه تا الان لایک نکردید. اگر هنوز سابسکرایب نکردید از پایین ویدیو، نمیدونم این وره نمیدونم، میتونید خیلی راحت سابسکرایب رو انجام بدید و یادتون باشه حتما چنل من رو به دوستانی که مثل خودتون فن ترو کرایم هستن معرفی کنید. مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون. بدرود.